اگه هیچ کس توی جنگل نباشه تا صدای افتادن درختی رو بشنوه، آیا اون درخت اصلا صدایی تولید میکنه؟ فیزیک کوانتوم به این سوال قدیمی پاسخ تکون دهنده ای داده. اگه ناظری نباشه اصلا درختی وجود نداره. درود بر شما. به این اپیزود 4 از مجموعه ماتریکس و مایا توی کانال مدیتیت ایران خوش اومدین. امروز میخوایم مرزهای واقعیت رو با کمک کوانتوم، ایلان ماسک و فیلسوفان باستان بشکنیم. توی فیزیک کوانتوم تا زمانی که ناظر نباشه ذره‌ای توی کار نیست. توی فیزیک کوانتوم آزمایشی جریانساز به نام دوشکاف وجود داره که راز بزرگی رو برملا میکنه. دانشمندان فهمیدن وقتی ذرات بنیادی نور رو بدون هیچ تماشاچی و ناظری رها میکنن، اونها مثل یه موج رفتار میکنن. یعنی توی یه زمان توی تمام مکانهای ممکن حضور دارن، یه دریای نامحدود از احتمالات. اما شگفتی ماتریکس اینجاست، به محض اینکه یه دوربین یا یه چشم ناظر قرار داده میشه تا مسیرشون رو ثبت کنه، ذرات ناگهان رفتار خودشون رو تغییر میدن. اونها از حالت موج فرو میریزن و به یه جسم صلب و مادی تبدیل میشن. به زبان ساده، تا زمانی که نگاهشون نمی کنین، اونها فقط یه احتمال هستن و این نگاه ناظر هستش که به اونها واقعیت مادی میبخشه. این پدیده شما رو یاد چه چیزی میندازه؟ دقیقاً شبیه به مکانیزم رندر شدن توی بازی‌های کامپیوتری مدرن مثل GTA یا سایبرپانک. توی این بازی ها برای صرفه‌جویی توی پردازش سیستم تمام نقشه جهان بازی به طور همزمان ساخته نمیشه. موتور بازی فقط همون نقطه ای رو رندر و بازسازی میکنه که بازیکن در حال نگاه کردن به اونه. ماتریکس جهان ما هم تا زمانی که نگاهش نکنیم رندر نمیشه. آزمایش دوشکاف نشون میده عمل مشاهده کردن روی رفتار ماده تأثیر میذاره. یعنی آگاهی ما شکل دهنده واقعیته و فیزیک کوانتومی تایید میکنه که واقعیت یه پدیده مشارکتیه. حالا وقتی این رو با مفهوم گنوسیس ترکیب میکنیم، نتیجه شگفت انگیزه. بر اساس این دیدگاه وقتی شما تو حالت ناآگاهی هستین، سیستم های دمیورژی از همون واکنش های شرطی شده شما استفاده میکنن تا همون واقعیت تکراری رو باستولید کنن. اما وقتی با گنوسیس یا همون آگاهی بیدار به واقعیت نگاه میکنین، در واقع دارین نحوه شکلگیری ماده رو تغییر میدین. طبق این چارچوب ساختارهای دمیورژی وقتی انسانها از روی آگاهی تصمیم بگیرن، پایه‌های انرژی خودشون رو به کل از دست میدن. شما نیازی ندارین حتما کارهای خیلی حماسی انجام بدین. وقتی شما تصمیم میگیرید ظرفها رو با حضور ذهن کامل بشورید، یا وقتی امتناع میکنین از سیستم هایی که به یک پارچگی شما خیانت میکنن، شما دارین یه عمل کیهانی انجام میدین. تو اون لحظه انرژی خودتون رو از سیستم پس میگیرین. این ما رو با یه انتخاب روزمره مواجه میکنه، اینکه آیا ما امروز از طریق ترس و جدایی که منطق دمیورژه عمل میکنیم یا از طریق فراوانی و خرد صوفیا. گنوسیس یه شناخت مستقیم، تجربی و بیواسطه از ذات الهی درون خودته. یه جور تجربه شهودی، مثل یه شوک بیداریه. لحظه‌ای که پرده ها کنار میرن و شما نه تنها میفهمین، بلکه با تمام وجود تجربه میکنین که هسته اصلی وجودتون با کل کیهان یکیه.
حالا اگه بخوایم این موضوع رو به تصویر بزرگتر متصل کنیم، این مفهوم شباهت خیره کننده‌ای به مایا یا همون توهم تو بودیزم داره، یا حتی تو مکتب آدوایتا ودانتا توی هندویسم. زمانی که فرد درک میکنه آتمن یعنی روح فردی در نهایت همون برهمن یا آگاهی بی نهایته. اینجا به یه نقل قول به شدت جسورانه از مایستر اکهارت اشاره میکنیم، عارف مسیحی قرون وسطی. اون میگه چشمی که با اون خدا رو میبینیم دقیقاً همون چشمیه که خدا با اون من رو میبینه. این یعنی جرقه درون ما یه هدیه از طرف خداوند نیست که به همون داده باشن، بلکه خود جوهر الهیه. طبق متنی مثل انجیل فیلیپ، رستاخیز یه رویداد پس از مرگ نیست، بلکه بیداری تو همین زمان حیاته. این متن صریحاً میگه کسی که توی این دنیا بیدار نشه پس از مرگ هم چیزی دریافت نخواهد کرد. یه نظریه وجود داره که گنوسیس در واقع رستاخیز آگاهی تو زمان حاله. پس به جای اینکه منتظر باشیم صوفیا مثل یه منجی افسانه‌ای از آسمون بیاد و ما رو از این سیاره نجات بده، در واقع اون شما رو از دنیا نجات نمیده، بلکه شما رو تو درون همین دنیا بیدار میکنه. بیداری از درون. اما اینجا یه چالش بزرگ پیش میاد. اگه واقعیت مادی ساختار دمیورژه، آیا هدف نهایی نقشه صوفیا اینه که ما به محض بیدار شدن جرقه هامونو برداریم و مثل یه فیلم علمی تخیلی از این سیاره فرار کنیم و برگردیم به پلورما؟ نه، این یکی از بزرگترین سوء تفاهم ها درباره این متونه. استراتژی صوفیا صرفاً خروج و فرار نیست. ما با یه پروژه هنری کیهانی روبرو هستیم. هدف دگرگونی و تغییر شکل خود زمینه، خود ماده. صوفیا میخواد از طریق آگاهی بیدار شده انسانها فرکانس ماده رو تا جایی بالا ببره که نور پلورما بتونه به طور کامل تو اون تجلی پیدا کنه. کیمیاگری واقعی درباره تولید ثروت و طلا نبود، بلکه در مورد روحانی کردن ماده بود. یعنی ویژگی های نورانی پلورما به تار و پود فیزیکی جهان تزریق بشه. بازم خدمتتون عرض میکنم که این فقط یکی از نظریات هست و نظریات محکم دیگه تاکید بر خروج از این دنیا و ماتریکس داره. کامنت فارسی و انگلیسی شما به ارتقاء کانال کمک میکنه. لطفا نظراتتون رو تو کامنت ها مطرح کنید تا اونجا با هم بحث کنیم، و اگه پیشنهادی برای تولید اپیزودهای بعدی دارین توی کامنت ها مطرح کنین. بخش دوم، فرضیه شبیه سازی و دنیای وانموده ها. این ایده که ما توی یه شبیه سازی کامپیوتری زندگی میکنیم دیگه صرفاً یه داستان علمی تخیلی نیست. فیلسوفایی مثل نیک بوستروم و چهره‌هایی مثل ایلان ماسک معتقدند با توجه به سرعت پیشرفت بازی‌های ویدیویی احتمال اینکه ما توی واقعیت اصلی زندگی کنیم 1/1,000,000,000. اما فیلسوف فرانسوی ژان بودریار توی کتاب وانموده ها و وانمود سیمولاکرا اند سیمولیشن که هشداری پنهان توی تار و پود فیلم ماتریکس بود فراتر میره. اون میگه ما به سمتی میریم که کپی ها از اصل واقعی تر میشن، مفهومی به نام فراواقعیت. حالا ببینید چجوری ماتریکس دیجیتال، سوشال مدیا و الگوریتم‌های هوش مصنوعی دنیای ما رو بلعیده. ما دیگه نیازی به ماشین‌های ماتریکس نداریم تا به پشت سرمون کابل وصل کنن. ما خودمون داوطلبانه هر روز صبح با چک کردن گوشی‌هامون وارد این شبیه سازی میشیم. ما توی دنیایی زندگی میکنیم که عکسی که لایک شده از یه ساحل از خود تجربه راه رفتن روی ماسه ها برامون جذابتر و واقعی تر شده. کپی ها اصل رو مخدوش کردن. بخش سوم،
تمثیل طناب و مار توی آدویتا ودانتا. اما هزاران سال پیش از بوسروم و بودریار، یه فیلسوف بزرگ هندی، آدی شانکارا، توی مکتب آدویتا ودانتا و توی کتاب شاهکارش ویوکاچودامانی دقیقاً همین ماتریکس رو توصیف کرده بود. اون تمثیل مشهوری داره به نام طناب و مار. تصور کنی توی تاریک روشن غروب در حال حرکت توی جاده هستین و ناگهان روی زمین ماری رو میبینین. قلب شما به تپش میفته، میترسین، عرق میکنین و فرار میکنین. ترس شما ترشح آدرنالین توی بدنتون و واکنش هاتون کاملا واقعیه. اما آیا اونجا ماری وجود داره؟ وقتی نور میتابه میبینین که اون فقط یه طناب کهنه است. مار هرگز وجود نداشته، اما ذهن شما روی طناب توهم مار رو فرافکنی کرده بوده. آدی شانکارا میگه ماتریکس جهان مادی و این روزها ماتریکس دیجیتال دقیقاً همون مار هستن. دنیای مجازی، اخبار استرساب و هویت‌های پوشالی دیجیتال مارهایی هستند که وجود خارجی ندارند، اما رنج، اضطراب و ترسی که توی ذهن ما ایجاد میکنن کاملا واقعیه، چون ما حقیقت طناب یعنی آگاهی خالص رو فراموش کردیم. بخش آخر، راه رهایی، نور تابوندن به توهم. راه رهایی از این شبیه سازی و توهم مار چیه؟ توی دنیای امروز اولین قدم سم‌زدایی دیجیتال یا دیجیتال دیتاکس هستش. برای بیرون اومدن از ماتریکس الگوریتما باید گاهی کابل اتصال رو بکشید. بازگشت به طبیعت، لمس واقعیت های فیزیکی، گوش دادن به صدای باد به جای صدای نوتیفیکیشن ها، مدیتیشن و ذهن آگاهی و راه رفتن با پای برهنه روی خاک و لب ساحل ذهن رو از رندر کردن مداوم مارهای خیالی باز می‌داره. وقتی با حضور توی لحظه نور آگاهی رو بر تاریکی ذهن میتابونین، مار ناپدید میشه و فقط طناب باقی میمونه. شما متوجه میشین که فراتر از این شبیه سازی، فراتر از این فیلترها و کدها، یه حقیقت اصیل وجود داره که هرگز لمس و آلوده نمیشه: آگاهی خود شما. توی اپیزود بعدی به سراغ بیداری و رسیدن به موکشا یا نیروانا و تمرین حالت چهارم هوشیاری توریا خواهیم رفت. از اینکه توی کاوش دقیق امروز ذهناتون رو با ما همراه کردین بی نهایت سپاسگزاریم. اگه این اپیزود رو مفید دیدین لطفاً لایک کنین و با دوستاتون به اشتراک بگذارین و کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا سریعتر از جدیدترین اپیزودها آگاه بشید. تا اپیزود بعدی مجموعه ماتریکس و مایا توی نور آگاهی بمونین. بدرود.